سوخو 35 های مصری در ایران. بررسی ویژگی های سوخو 35 های SE جدید ایران. سوخو 35 های سری SE چه ویژگی هایی دارند؟ از قاهره تا تهران. داستان سوخو 35 هایی که به ایران تحویل داده شدند. سوخوهای ایرانی چقدر دانگرید شدند؟ سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. توی این ویدیو ما میخوایم به داستان کامل سوخو 35 های ایرانی بپردازیم. یعنی از زمان سفارششون توسط مصر و کنسل شدن قرارداد مصر تا سفارش اونا توسط ایران و کارشکنی های روسیه در قبال قرارداد و توضیحی در خصوص قرار 20 ساله ایران و روسیه و در نهایت تحویل جنگنده های سوخو 35 به ایران در اصفهان و لینک شدن اونا با S400 های لو رفته. اما خیلی ممنون میشیم قبل از شروع بخش اصلی لایک و کامنت یادتون نره، چون به تیم جنگاور انرژی میده و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. جنگنده سوخو 35 یک جنگنده مدرن نسل 4 پلاس هستش که به عنوان بستری برای ساخت جنگنده نسل 5 سوخو 57 ساخته شده بود. اما اینقدر عملکرد خوبی از خودش نشون داد که در نیروی هوایی روسیه خواهان پیدا کرد. به خاطر همین هم به سرعت نسخه عملیاتی اون به نام سوخو 35S توسعه پیدا کرد که عملکرد بسیار خوبی از خودش نشون داد، به ویژه در میدان جنگ روسیه و اوکراین. در سال 2016 چین بعد از اینکه دید نمیتونه از روسیه موتور بگیره تا تکنولوژی موتورهای جت خودش رو تکمیل بکنه، به ناچار تعدادی جنگنده سوخو 35 خریداری کرد تا بتونه از تکنولوژی موتورهای اون در تکمیل برنامه‌های خودش استفاده بکنه. اما کشور خریدار دوم یعنی مصر با هدف دیگه سوخو 35 خرید، یعنی استفاده واقعی از اون. در 19 مارس سال 2019 نیروی هوایی مصر 24 فروند سوخو 35 نسخه SE رو سفارش داد که در واقع سوخو 35 SE نسخه صادراتی S هستش که میشه اینو از پسوند E یعنی اکسپورت تشخیص داد. سوخو 35 مصری از اونجایی که صادراتی و دانگرید شده هستن دارای موتور AL41 F1S هستش که به نسبت EZL 117S که برای صادراته از نظر بهینگی توی مصرف سوخت مقدار کمی پایین‌تر از نسخه اصلیه و ساده‌تر بگم نسبت به سوخوهای اصلی خود روس‌ها برد کمتری داره که مشخص نیست چند درصد کمتره، ولی چیزی که مشخصه بهینگی مصرف سوختش پایین‌تره. در بحث راداری هم کیفیت تفکیک اهداف کمی ضعیف‌تره و در کل کیفیت راداری کمتری به نسبت نسخه اصلی داریم، ولی برد اصلی همون محدوده 400 کیلومتریه و چیزی که مشخصه حداقل از اونجایی که مصری ها شریک یا متحد استراتژیک روس ها نبودن نباید انتظار محصولی بسیار پیشرفته از این محصولات صادراتی داشته باشیم و احتمالاً نسخه های اختصاصی ایران از این نسخه ها پیشرفته تر باشن. قرار بود 22 فروند اول در سال 2020 تولید بشن و فروند باقی مونده هم در سال 2021. در ژوئن سال 2020 4 فروند از سوخوهای مصری با استتاری مشابه میگ 29 های M2 این کشور در عکس‌های ماهواره‌ای دیده شدند. در واقع مصر به دنبال جنگنده‌ای بود که بتونه از میگ 29 در نقش مکمل اون استفاده بکنه. برای همین هم قرار بود میگ 29 های مصری مکمل سوخو 35 ها بشن. زمان همینطور گذشت و در سال 2021 سوخوهای بیشتری با استتار خاکستری مصری پیدا شدند. 17 فروند از سوخوهای مصری آماده تحویل شده بودند که ناگهان یک آزمایش کل روند قرارداد رو تغییر داد. همونطور که میدونید مصر یکی از کاربران جنگنده فرانسوی رافال هستش. مصری ها هم برای ارزیابی سوخوهایی که پولش رو پرداخت کرده بودند تصمیم به انجام یک آزمایش گرفتن. مصر تعدادی جنگنده رافال خودش رو به روسیه فرستاد تا با سوخو 35 مقایسه بشن. نتیجه تستا خیلی عجیب بود. روسیه چنان بلایی بر سر سوخوها آورده بود که تستا نشون داد رافال واقعا بهتر از اون برای مصر کار میکنه. با این حال قرارداد در میانه راه بود و مصری ها نمیتونستن به همین راحتی بیخیال قرارداد بشن. اما تحریم های آمریکا بر علیه روسیه باعث شد غرب به مصر فشار بیاره و بیخیال قرارداد بشه. هر کجا فرمانده‌های مصری رو گیر می آوردن، سوخو 35 ها رو میفرستادن و جلوی فرماندهان مصری مانور اجرا می‌کردن. همه چیز همینطور ادامه پیدا کرد تا اینکه یهویی در سال 2023 تصاویری منتشر شد که نشون میداد تولید جنگنده‌های سوخو 35 دوباره از سر گرفته شده. اما مشخص نبود که چه کسی این هواپیما رو خریداری کرده.
از 17 فروند جنگنده یهویی تعداد فلانکرها رسید به 25 فروند. در بحبوحه این خبر افزایش توری که دقیقاً رسیده بود به جاهای حساس جنگ روسیه و اوکراین، ناگهان رسانه‌های غربی گفتن جنگنده‌های مصری قراره سر از ایران در بیارن. حالا چرا ایران و کشور دیگه ای نه؟ قبلترش ایران در دسامبر سال 2021 اعلام کرده بود که در ژانویه 2022 یک قرارداد امنیتی دفاعی 20 ساله با ارزش 10 تریلیون دلار با روسیه امضا میکنه که شامل تحویل جنگنده‌های جدید، سامانه‌های پدافندی جدید و بارگردهای جدید میشه. بر اساس همین خبر بود که در آگوست سال 2022 گزارش غیر رسمی در اینترنت منتشر شد که ایران سوخو 35های SE مصر که در حال خاک خوردن هستن رو در ازای تحویل پهپاد و موشک به روسیه تحویل میگیره. در واقع منظور از پهپادهای شاهد 136 ایرانی بودن که با نام گرانه 2 که در روسیه به معنای گل شمعدانی هستش در روسیه تولید انبوه میشدن. و منظور از موشک هم موشک‌های خانواده فاتح 110 بود که برخلاف پهپادها که به شکل گسترده‌ای بر علیه اوکراین به کار گرفته شدن، هیچ وقت از موشک استفاده نشد. در ادامه گزارش گفته شد علاوه بر 25 فروند سوخو 35 مصری، ایران نسخه دیگری رو به تعداد 39 فروند تحویل خواهد گرفت و در واقع پیش بینی شده بود اگر قرارداد در سال 2022 بسته شده، پس نخستین دسته از فلانکرها در سال 2025 تحویل خواهند شد. اما با اعمال تحریم‌های بیشتر علیه روسیه هیچ چیزی مشخص نبود. در سال 2023 هم به صورت رسمی در ایران اعلام شد که این کشور به دنبال خرید جنگنده جدید از روسیه است. از اون طرف در ادامه در ژانویه همون سال یعنی 2023 رسانه‌های ایرانی ادعا کردند برنامه خرید جنگنده سوپر فلانکر به دلیل عدم پشتیبانی فنی روس‌ها به مدت 30 سال و در اختیار نگذاشتن دانش فنی برای نگهداری جنگنده‌های سوخو 35 کنار گذاشته شده. این اولین باری نبود که روس‌ها به ایران نارو می‌زدند. همه چیز همینطوری ادامه پیدا کرد تا اینکه ناگهان در همون سال یعنی سال 2023 وزیر دفاع روسیه به تهران سفر کرد و دوباره گمانه‌زنی‌هایی در خصوص تحویل بارگرد میل 28 و جنگنده در ازای تحویل موشک و پهپاد زده شد که هیچ مدرکی برای اون وجود نداشت. اما ناگهان یک تصویر ماهواره‌ای منتشر شد که در اون ماکت یک جنگنده از خانواده فلانکر در بیرون از پایگاه عقاب 44 قرار داشت که این تصویر گواه بر این بود که ایران همچنان به دنبال این برنامه هستش و احتمالاً در حال بررسی استقرار این هواپیما در پایگاه زیرزمینی عقاب 44. این کارهای ناپسند روسیه اولین باری نبود که در قبال ایران انجام میشه. اولین خرید خارجی ایران از روسیه به سال 1371 و خریداری 21 فروند میگ 29 بود که با 3 فروندی که از عراق فرار کردن میشد یه ناوگان 24 فروندی که البته به دنبال خرید میگ 29 از کشورهای اروپای شرقی که تازه بعد از فروپاشی شوروی مستقل شده بودن هم بودیم که با فشارهای آمریکا کنسل شد. بعد از میگ 29 رفتیم سراغ سوخو 24 که یک جنگنده تهاجمی بود و پشتیبانی فنی روس‌ها این بار بسیار بدتر از میگ 29 بود و نیروی هوایی تونست بعد از سالها فنسرها را عملیاتی و ارتقا بده. اما آیا در نهایت این جنگنده ها تحویل داده شدند و یا خواهند شد؟ خب یکی از نشانه‌های تحویل سوخو 35 به ایران خریداری جنگنده آموزشی یاک 130 است. در واقع این هواپیما حکم یک سکوی پرش رو برای خلبانان بازی میکنه و نسل آینده خلبان‌های ایرانی که میخوان با سوخو 35 پرواز بکنن باید اول با جنگنده یاک 130 آموزش ببینن. بنابراین میشه نتیجه گرفت که خرید یاک 130 به احتمال بسیار قوی مرتبط با برنامه خرید سوخو 35. در حال حاضر خلبان‌هایی که قراره برای آموزش این جنگنده اعزام بشن عمدتاً خلبان‌های میگ 29 سوخو 24 و تعداد بسیار کمی از F-14 هستند که در واقع بهترین های ایران قراره برن. بهترین راهگیر ایران برای دفاع از آسمون تامکته که حتی اگه وارد جنگ نمی شدیم اصولاً باید در دهه 80 بازنشسته می شدن، چون که عمر عملیاتیشون در دهه 80 تموم شده، ولی تا به حال هم پرواز میکنه که از نظر قطعه به شدت در کم بوده. همچنین تامکت دیگه یه جنگنده منسوخ به حساب میاد. همچنین پدافند بدون کمک جنگنده ها به راحتی سرکوب میشه. از این رو از اوایل دهه 90 نیروی هوایی دوباره به دنبال خرید جنگنده از روسیه بود که سوخو 30 انتخاب شد و خلبان‌های نیروی هوایی هم در روسیه اون رو تست کردن و راضی بودن و تا کار به امضای قرارداد رسید. اما به دلایل مختلف که فاش نشده سوخو 30 تحویل ایران نشد. سوخو 35 میتونه برای ایران حکم F-15EX رو بازی کنه که آورد شبکه دفاع هوایی ایران هم قدرتمندتر میشه
و صد البته نیروی هوایی یک جنگنده تازه نفس مدرن رو دریافت میکنه تا جایگزین تامکت در خط مقدم بشه. البته با ورود سوخو 35 تامکت ها بازنشسته نمیشن و در کنار سوخو 35 خدمت میکنن. جنگنده سوخو 35 با موشک R37M یک رقیب به شدت قدرتمند در مقابل رقبای خودش هست که میتونه در نقش ثانویه دست به عملیات تهاجمی بزنه. هنوز مشخص نیست سوخو 35 با چه تسلیحاتی میاد، ولی چیزی که مشخصه ورود این جنگنده نیاز به سامانه پدافندی S400 داره، چرا که جنگنده های روسی برخلاف جنگنده های غربی که آواکس پشتیبان جنگنده ها هست از سامانه پدافندی برای پشتیبانی استفاده میکنن. و روسیه به دلیل سیاست‌های صادراتی خودش و همراه مشکلات فنی بسیار این اجازه رو نمیده که بشه این هواپیما رو با سامانه‌های بومی لینک کرد. برای همین ایران به دنبال S400 هم هست تا تمام خلاهای موجود رو پر کنه. البته با سوتی که فرمانده سپاه در جریان یک مصاحبه با صدا و سیما داشت، مشخص شد روسیه تعدادی سامانه S400 به ایران تحویل داده. توی همون گزارش غیر رسمی که سالها پیش منتشر شده بود، گفته شده بود قرار 2 آتشبار S400 به ایران تحویل داده بشه که فعلا ما نمیتونیم ورود هیچ سامانه S400 رو به ایران تایید بکنیم و فعلا ایران گویا تمرکز خودش رو گذاشته روی افزایش خط تولید باور و بر اساس جمع‌بندی ها فعلا خبری از S400 حداقل الان نیست. به تازگی هم تصاویر ماهواره‌ای هواپیمای ترابرگ سنگین روس‌ها رو در پایگاه هشم شکاری اصفهان نشون داده که این هواپیما همون هواپیمایی بود که جنگنده‌های یاک 130 رو به ایران آورد و احتمال داره جنگنده‌های سوخو 35 رو هم همین هواپیما به ایران منتقل کرده باشن. البته بر اساس حرف‌های غیر رسمی ماه‌ها پیش قطعات این جنگنده برای آشنایی پرسنل ایرانی وارد ایران شده بود و پس از اون تعدادی جنگنده سوخو 35 به اصفهان منتقل شدن تا مونتاژ نهایی بشن و تحویل نیروی هوایی ایران داده بشن. دقیقاً مثل برنامه یاک 130. بزرگترین تهدید ایران هم در حال حاضر حمله اسرائیل به تأسیسات اتمی و یا حملات گسترده موشکی آمریکا به ایرانه که حمله اسرائیل به ایران بسیار محتمل تره و در ماه‌های اخیر دیدیم که شدنیه و حمله هم صورت گرفت. البته ورود سوخو 35 به ایران به تنهایی باعث تقویت توان هوایی ایران نخواهد شد تا زمانی که از این جنگنده ها در قالب تاکتیک های نوین و کارآمد استفاده بشه. در حال حاضر هم تنها چیزی که مشخصه اینه که به جز سوخو 35 های مصری، ایران تعدادی دیگه هم از این جنگنده ها برای خودش سفارش داده که نسخه اختصاصی ایران نامیده میشن که بخش زیادی از قرارداد باید جنگنده های اصلی سفارشی ایران باشن. جنگنده های سوخو 35 میتونن با سامانه های S300 و S400 لینک بشن و یک رینگ پدافندی موثر در برابر انواع تهدیدات رو ایجاد بکنن. بدون شک ورود جنگنده های سوخو 35 باعث تغییرات اساسی در ایران خواهد شد، اما به تنهایی باعث ایجاد برتری هوایی برای ایران نخواهد شد. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.